البته در این همایش جنبش مردمی اصلاحات و رشد تاجیکستان نیز دعوت شدگی هستند و اعضایان جنبش مردمی اصلاحات و رشد نیز در این همایش بخشیده به جشن 21 سالگی سازشنامه رضایت صلح اشتراک خواهند کرد و در این همایش شخصا خودی بنده هم نیز اشتراک خواهم کرد. این همایش با مقصد برگزاری 21 سالگی جشن وحدت البته برگزار می شود که این مال مردم است، مال همه شهروندان تاجیکستان هستند و در این همایش گروه های علاهیده، شخصان مستقل هم اشتراک خواهند کرد و در دایره این همایش شاید مسئله های ویران شدن حقوق انسان نیز در تاجیکستان برداشته شود، مسئله های سیاسی شاید در حاشیه این برداشته شود. به اندیشه من در رخت همایش شاید یک میز مدور برگزار شود و در اینجا تبادل افکار صورت گیرد وابسته به آینده تاجیکستان، به خاطر رشد تاجیکستان. جامعه شهروندی تاجیکستانی که در خارج کشور قرار دارند، روشنفکران، شخصان مستقل، شهروندان عادی و تشکیلات های سیاسی، آنها چیکار خواهند کرد؟ شاید این مسئله برای آینده تاجیکستان فکر و اندیشه های خودشان ابراز دارند. در همین شاید یگان میز مدور با اندیشه بنده صورت گیرد. این همایش یک همایشی است که شهروندان تاجیکستان را با هم نزدیک میکند. شهروندان تاجیکستان را میتواند با هم در خارج کشور متحد سازد و در خارج کشور تواند یک فعالیت گسترده وابسته به عملهای غیرقانونی حکومت تاجیکستان به جا بیاورند و فعالیت‌های مشترک را میتواند به وجود بیارد که هدف امروزه تمام مخالفین تاجیکستان، مخالفین حکومت تاجیکستان یک است. همه گروه ها، همه حرکت ها یک است. من فکر میکنم که تنها نرسیدن همچون یک برگزاری جمع آمدها برای همین مخالفین نمیرسد. به همین نفرهایی که دلشان به تاجیکستان میسوزد، دلشان برای آینده تاجیکستان میسوزد، فکر میکنم که زمینه ها برای جمع آوردن همین نمیرسد. من فکر میکنم خوب یک میدان خوبی هست برای باز هم از همدیگر رو دیدن و از نزدیک شناس شدن و باز هم با همدیگر نزدیک شدن برای آینده تاجیکستان کار کردن. شاید شرایط بهتر و خوبتر را در همچنین یک جلسه ها با وجود بیارد. من خواهان آنم که همچنین جلسه های ملی تاجیکستان بیشتر شوند و بخشیده به جشن استقلالیت و هر یک جشن ها تاجیکان با هر بهانه‌ای که جمع آیند این نزدیک شدن تاجیکان را در خارج کشور میتواند بهتر کند، شرایط فراهم بیارد و اتفاق شدن مردم تاجیکستان را زمینه گذارد برای اتفاق شدن مردم تاجیکستان. البته آنها از جمع آمدن مخالفین در خارج کشور خطر میبینند و احساس میکنند که با جمع آمدن مخالفین در خارج کشور میتواند ضربه
سخت بر رژیم کنونی آنها زنند. آنها همه گونه جمع آمدی تاجیکان را در خارج کشور خطر برای خود می‌دانند و حتی در روسیه و حتی نه اینکه مخالفین و حتی اگر مهاجرینی که در خارج کشور در روسیه در قزاقستان در هر کشوری که باشد بخواهند آنها را زیر کنترل خود گیرند و به هیچ وجه جمع آمدن آنها را در زیر یک سازمان در زیر یک اگر سازمانی اونم سیاسی هم نباشد آنها خطر می‌بینند. چون که در خود تاجیکستان هم اگر شما نگاه کنید برای جمع آمدن حتی زادروزی که از 10-15 نفر عبارت است منع کردن. در هر جایی که مردم با هم میآید شاید در آنجا مسئله های سیاسی کشور بررسی شوند و حکومت تاجیکستان از این خطر می‌بیند و به هیچ وجه این پسند آنها نیست. با هر راه و واسطه می‌خواهند این همچنین جماعت‌ها را سیاه کنند، همچنین اشتراک کنندگان جماعت‌ها را تعقیب کنند و تحقیر کنند، با هر راه و واسطه به آنها تهمت‌های شاخدار هم بچسبانند. ما امید داریم که هر جشن و هر چاره‌بینی که می شود و نابسته که آن سیاسی است و فرهنگی است این به منفعت ملت است و مردم است و حکومت نباید از آنهایی که در خارج یک جشن ملی را به قید میگیرند از این بهراسد و هر تهمت و بهتان ها را بالای شهروندان خودش تکمیل سازد و از شهروندان صادق وطن خودش از آنهایی که دیرشان برای این وطن میسوزد دشمن اعلام کند و آنها را از امکانیت های تلویزیونی و آن شرایط هایی که در دستشان هست استفاده برده در چشم مردم سیاه کند. این عمل حکومت عمل خیانتکارانه است و خوب میشه که حکومت بر جای تهمت و بهتان ها دست به اصلاحات میزد که تا زمینه برای تنقید آنها وجود نمی داشت. خوب میشد چون زمینه را آنها گذاشتن باید از این نهراسند که شهروندانشان در خارج کشور آنها را تنقید میکنند. یگانه امروز حکومت از آن میترسد که شهروندانش در خارج کشور از عملهای ناپاک آنها از کارهای غیر قانونی آنها در خارج کشور میزی مدور برپا میکنند و این عملهای آنها را زیر تنقید قرار میدهند. باید من خواهش میکردم که آن نفرانی که دلشان در حکومت هستند و آینده تاجیکستان میسوزد باید همچنین میزها را اجازه دهند در خود تاجیکستان گذرد، اجازه دهند در تمام دنیا گذرد که مردم برای آینده خودش تصمیم گیرنده باشد، نه اینکه 4 نفر از یک خانواده تصمیم گیرنده برای آینده ملت و دولت تاجیکستان باشد. البته پیشنهادهای ما هستند و پیشنهادهای ما شاید به طریق اگر در آنجا یگام همایش رسمی صورت گیرد البته ما پیشنهادهای رسمی خودمان را با طریق خطی پیشنهاد خواهیم کرد و اگر که شفاهی و تنها غیر رسمی باشد تنها به خاطر افکار عموم باشد البته فکر اندیشه های خودمان را ابراز می‌داریم. اندیشه ایمان این است که باید که امروز زمان رسیده است که گروهی باید فکر نکرد، باید از نگاه دینی باید تصمیم نگرفت، باید که از نگاه قومی و محل و از اینها باید که فرار کرد و تنها در اساس منفعت های ملی در اساس منفعت های عمومی تصمیم گرفته شود و راه یگانه را باید امروز شهروندان تاجیکستان انتخاب کنند، تنها رسیدن به یک میدان آزاد سیاسی، نه اینکه رسیدن تنها به خاطر قدرت باشد، تنها رسیدن به یک میدان آزادی سیاسی، تنها رسیدن به یک جامعه آزاد باشد که مردم تواند در آنجا تصمیم گیرنده باشد.